سلام دوستای عزیزم، امیدوارم هر جا که هستید عالی باشید. بازم یه ویدیو فوق‌العاده دیگه براتون آوردیم، جایی که اگر تا آخر ویدیو رو ببینید به شور و اشتیاق و پر انرژی بودن این خیابون و آدماش پی میبرید. میتونم بهتون بگم خیابون زند یکی از شلوغ‌ترین مراکز خرید عموم مردم شیراز هست که همیشه پر رفت آمد و شلوغ است. در این خیابون جذاب همه نوع اجناسی به فروش میرسه، انواع پوشاک، انواع عینک، کیف و کفش‌های کوهنوردی، ساعت فروشی، بازار موبایل، بازار صوتی تصویری و دستفروش‌ها دیده میشه. و خلاصه یه بازار همه چی تموم و کاملا همه چیز در دسترس افراد هست. اگر ویدیو رو دوست داشتید دوستان، فراموش نکنید حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید و برای دوستانتون ارسال کنید. بفهم آقا، شلوار، پیرن، تیشرت کفش. همه همینجورن، درسته؟ سوال میتونم ازت بپرسم؟ مرسی آقا. یه سوال داشتم. دمت سنتای شریفت بدی هست؟ خیلی محترم زمانه ولی ببخشید. بفهمن شهر میشه نمانه لرزه تولد بفهمن از دل کنه که غذایی موفر سلام. مرسی متشکرم. خانم ها و آقایان ما اینجاییم، شقایق همینجاست. مثل انواع لباس های مردمی، زنانه، بچگی، شلوار شد ببر شلوار ساده
بیا آقا جرا آقا مردونه زنونه قربانه حالا دقیقه رو فهمیدم رواجش میدم باش هر کجا که صحبت از کفش بادمان باشد بزرگی کفش جدیگر میشود
همه مدل
ببخشید